به نام خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی از دیگر از ویدیوهای کانال جنرال پلاس خوش آمدید. سفیران اروپایی خواستار حل فوری بحران سیاسی در افغانستان شدند. سفیران کشورهای عضو اتحادیه اروپا در کابل از رهبران سیاسی خواستند که هرچی زودتر به توافق برسند و به بحران سیاسی پایان دهند. آنان در یک اعلامیه مشترک گفتند که تداوم بحران و نبود حکومت یک پارچه با وجود نامنی و تهدید کرونا افغانستان را بیشتر در مرز خطر قرار می دهد. سفیران کشورهای عضو اتحادیه اروپا افزودند که در صورت حل نشدن بحران سیاسی اعتبار نهادهای دموکراتیک تضعیف و شرکای اروپایی نیز دلسرد خواهند شد. آنان تاکید کردند که اکنون زمان اتحاد است و هر چیز زودتر باید بحران سیاسی حل شود و همچنین مذاکرات برای تامین صلح در افغانستان آغاز گردد. بحران سیاسی بر آیین نتیجه انتخابات ریاست جمهوری است. بر اساس نتیجه انتخابات اشرف غنی رئیس جمهور انتخاب شده، اما عبدالله عبدالله این نتیجه را تا اکنون نپذیرفته و خودش را رئیس جمهور اعلام کرده است. بیش از یک ماه می شود که دو رقیب به عنوان رئیس جمهور سوگند یاد کردند. با این حال طی روزهای اخیر تلاش‌ها برای حل بحران و تشکیل یک حکومت مشارکتی جریان دارد، اما این تلاش‌ها تا به امروز به نتیجه نرسیده است. غنی به مردم برای پیشگیری از یک فاجعه بزرگ در خانه بمانید. 8 صبح کابل. محمد اشرف غنی رئیس جمهور در یک پیام تصویری از مردم خواست که برای پیشگیری از یک فاجعه بزرگ ناشی از گسترش ویروس کرونا در خانه بماند. او همچنان به طالبان خطاب کرد تا در این شرایط دست از جنگ بردارند و آتش بس کنند. آقای غنی در این پیام ویروس کرونا را یک بحران جهانی توصیف کرد و خطاب به مردم گفت که قرنطینه یک نور جهانی و توصیه شده از سازمان صحی جهان و متخصصان برای پیشگیری از گسترش این ویروس است. پیام محمد اشرف غنی از تلویزیون ملی و صفحه فیسبوک ارگ ریاست جمهوری شام امروز چهارشنبه 27 عمل نشر شد. محمد اشرف غنی همچنان از مردم خواست که از هر گونه تجمعات و گشت و گذارهای بی مردود خودداری و به توصیه های صحی وزارت صحت عامه به صورت جدی عمل کنند. او تاکید کرد که بر اساس فیصله شورای عالی اقتصادی در تمام کشور مراکز ترجید و قرنطین ساخته می شود تا افراد مشکوک و مبتلا به ویروس کرونا در آن نگهداری شوند. رئیس جمهور غنی خاطر نشان کرد که با قرنطین شدن شهرها و وضع قوید گردش بسیاری از شهروندان کشور بیکار شدند و برای رسیدگی به این معضل شرکت انکشاف ملی روی ایجاد این شغل کار می کند. محمد اشرف غنی به مردم توصیه کرد تا در این شرایط به افراد نیازمند کمک کنند. آقای غنی گفت که دولت او پیش از ثبت اولین مورد مبتلا به ویروس کرونا آن را جدی گرفته بود و برنامه های ضروری برای جلوگیری از این ویروس را روی دست گرفته است. به گفته او در قدم اول مهم بود تا مردم متوجه شوند که تهدید کرونا واقعی و جدی است. محمد اشرف غنی گفت که دولت برای نقطه عظیم منتهی گسترش ویروس کرونا که با آن نقطه فلاکت گفته می شود برنامه دارد و آن را پیبینی کرده است. رئیس جمهور غنی توضیح داد که پس از سیر عظیمی گسترش ویروس کرونا مرحله کاهش گسترش این ویروس فرا می رسد و دولت در این مرحله کوشش می کند تا نیازهای ناشی از ویروس کرونا را جبران کند. محمد اشرف غنی گفت که به نمایندگی از دولت به مردم اطمینان می دهد که در شرایط سخت با همه نهادها از نزدیک کار میکند تا بحران کرونا را مدیریت کند. آقای غنی همچنان گفت که دولت متحد به فراهم کردن امکانات و بودجه برای مبارزه با ویروس کرونا است. او گفت ما سر از فردا با جامعه جهانی خصوصا با سازمانهای کمک کننده بین المللی بحث را آغاز می نماییم که چگونه می توانیم تعهدات قبلی مالی این نهادها و کشورها را در مسیر مبارزه علیه کرونا تعدیل کنیم. و گفته او در این مورد در جلسات مختلف رهبری دولت بحث شده و یک طرح منطقی نیز برایش آماده شده است. او گفت این طرح فردا در نشست کابینه مورد بحث قرار می گیرد و توصیب می شود. او گفت من و تمام ملت افغانستان بالای شما افتخار می کنیم. از تک تک شما تشکر. از خانواده های محترمتان تشکر که شما را به این جنگ فرستادند و همه
شما صحت و پیروز می خواهیم. رئیس جمهور غنی وعده داد که برای منسونیت و امتیازات هرچی بیشتر کارمندان صحی دولت تلاش می کند و به چلش‌های آنها به صورت عاجل رسیدگی خواهد شد. شمار مبتلایان به ویروس کرونا در کشور به 784 نفر رسیده است. از این میان 25 بیمار کووید 19 تا اکنون جان باخته و 44 بیمار دیگر بهبود یافته است و از شفاخانه ها مرخص شدند. طالبان برگه های به نام منشور ربط به امارات اسلامی ندارد. یک روز پس از آن تولونیوس یک نسخه را که به منشور امارات اسلامی افغانستان نسبت داده می شد نشر کرد. حالا طالبان این منشور را رد می کند و می گوید که این برگه ها به امارات اسلامی ربط ندارد. ذبیح الله مجاهد سخنگوی گروه طالبان در این باره گفت روز گذشته بعض رسانه ها اوراق چند ماده ای را نشر کردند که ادعا شده بود منشور امارات اسلامی است. ما این راپور و اوراق را رد می نماییم. امارات اسلامی در دوره حاکمیت کاملش قانون اساسی به نام دستور امارات اسلامی داشت که نهایی و توزیع نشده بود. پس از اشغال امریکا امارات اسلامی تنها لایه جهادی دارد و کمیسیون های طالبان این کار را گسترش ها را تنظیم می کند. این اوراق به نام منشور ربط به امارات اسلامی ندارد. در این منشور هیچ تغییری میان طالبان امروز و طالبان 20 سال پیش نیامده است. فیض الله جلال استاد دانشگاه این باره گفت اگر آنها در موضوع خود قاطع باشند و طرفداران دولت و نمایندگان دولت در موضوع خود قانع باشند مصالحه سازش و تفاهم صورت گرفته نمیتواند. در همین حال جلال الدین شینوار لوی سرانوار دوله طالبان میگوید که این منشور تازه نه بل از دوره طالبان است که وی نیز در انگام ایجاد آن حضور داشت. آقای شینوار گفت منشور که به نشر سپرده شد مربوط به 22 یا 23 سال قبل است که من نیز در آن حضور داشتم. عنوان امارات اسلامی و بیرق سفید شاید یکی از موضوعات مهم و اساسی مذاکرات بین الافغانی باشد که قابل تغییر و قابل پذیرش از طرف طالبان خواهد بود. آقای شینواری همچنان گفته است که تأخیر مذاکرات بین الافغانی یگانه عامل و یگانه علت تشدید خشونت ها در کشور می باشد. نصرالله استانکزای استاد دانشگاه در این باره گفت این مربوط به این است که در کابل چقدر یک دولت مقتدر است و از موضوع اقتدار وارد مذاکره می شود تا نظریات خود را تحمیل بکند و دوم جامعه بین المللی چقدر در کنار مردم افغانستان استاد می شود. اما شما را سناتوران می گویند که حکومت افغانستان باید در گفتگوها میان افغانان از دستاوردها و آزادی هایی که در نزدیک دو دهه اخیراً به دست آمده است پاسداری کنند. اکبری سناتور گفت آزادی بیان دموکراسی و دستاوردهای انتخابات و همه را در افغانستان این دستاوردها است که ما برای آن قربانی دادیم. این منشور که در چارچوب یک نظام را مشخص ساخته است از سوی یک مقام بلندپایه حکومت به تولونیوس سپرده شده است. این مقام بلندپایه حکومت میگوید که این منشور از سوی رهبری حکومت نیز دیده شده است. رئیس جمهور غنی 3 تن از معینان وزارت صحت عامه را برکنار کرد. و وزارت صحت عامه تایید کرد که اشرف غنی رئیس جمهور 3 تن از معینان این وزارت را برکنار کرده است. به گزارش اسپورنیک به نقل از رسانه ها. وحیدالله مایار سخنگوی وزارت صحت عامه گفت فدا محمد پیکان معین عرضه خدمات صحی، زیهور معین مالی و اداری و دیوه سمت معین پالیسی و پلان این وزارت از سوی ریاست جمهوری برکنار شدند. او افزود به زودی افراد دیگر به جای آنان به این سمت ها معرفی خواهند شد. او در عین حال گفته است که به همکاری معینان پیشین وزارت صحت عامه با وز این وزارت ادامه خواهد داشت. در همین حال برخی منابع میگویند که وحید مجرو، بشیر نورمال و شفیق شهیم به حیث معینان جدید این وزارت تعیین شدند.